دوستان عزیز سلام، به کانال یوتیوب ما خوش اومدین. این ویدیو اولین درس از یک مجموعه جدید ویدیو هستش که قراره به صورت هفتگی توی این کانال پخش بشه. هدف ما از این سری ویدیوها اینه که کلمات پربسامد و پرتکرار کتاب‌های کمبریج آیلتس 1 تا 15 که توسط تیم ما استخراج شده رو تو قالب درس‌های 20 کلمه‌ای به همراه معنی، مثال، مترادف و متضادها و کالوکیشن‌های هر کلمه بهتون آموزش بدیم. بچه‌ها همونطوری که میدونید دامنه واژگان نقش بسیار بسیار کلیدی و مهمی توی آزمون آیلتس داره و از اونجایی که این آزمون نسبت به گذشته خیلی دشوارتر شده، برای اینکه بتونید نمره خیلی خوبی به ویژه توی قسمت ریدینگ و لیسنینگ کسب بکنید، حتما مهمه که دامنه واژگانتون رو تقویت بکنید. شاید براتون این سال پیش بیاد که ما چرا این کتابا رو انتخاب کردیم. خب کتابای کمبریج آیلتس یکی از منابع بسیار مهم برای آمادگی آزمون آیلتس. این کتاب‌ها توسط انتشارات کمبریج چاپ شدن و اکثر مؤلفین این کتاب‌ها خودشون اساتید با تجربه یا طراحان سوال‌های آزمون آیلتس هستن. پس بدون شک کلمات پرتکراری که توی متن‌های ریدینگ این کتاب‌ها استفاده شده میتونه خیلی به شما کمک بکنه که نمره ریدینگتون رو افزایش بدین. قبل از اینکه بریم سراغ درس 1 من میخوام یک سری نکات مفید برای یادگیری لغت رو بهتون بگم و ازتون میخوام که برای دیدن درس‌های این مجموعه حتما این نکات رو رعایت بکنید تا اینکه بتونید بهترین استفاده رو از این درس‌ها داشته باشین. بچه‌ها یادگیری لغت به این معنی نیستش که شما یک لیست بلند بالا از واژه‌ها رو بذارین جلوتون و شروع کنید به حفظ کردن اونا. سعی کنید کلمات رو عمقی‌تر یاد بگیرید که وقتی که اونها رو توی متن می‌بینید یا یه جایی میشنوید معنیش راحت‌تر یادتون بیاد و حتی خودتون بتونید توی رایتینگ و اسپیکینگتون از این کلمه‌ها استفاده بکنید. و اما چطوری کلمات رو عمقی یاد بگیریم؟ اول از همه ازتون میخوام یک دفتر مخصوص لغت داشته باشید که وقتی که درس‌های این مجموعه رو می‌بینید میخوام کنارتون باشه و همونطوری که بهتون میگم بر اساس سیستمی که بهتون میگم کلمات رو توی دفتر بنویسید و مرور کنید. سیستمی که دارم راجبش صحبت میکنم اینه. کلمه رو که توی دفترتون یادداشت کردید، اول نحوه تلفظ درستش و پارت آف اسپیچش رو جلوش یادداشت بکنید. پارت آف اسپیچ یعنی اینکه بگین نقش کلمه چیه. اسم هست، فعل هست، صفت هست یا غیر هست. کلمه رو که یاد میگیرید از همون اول با تلفظ صحیحش یاد بگیرید. در غیر این صورت درست کردنش بعداً کار حضرت فیله. معنی انگلیسی کلمه رو زیرش بنویسید و همونطوری که میبینید بعدش مترادف، متضاد و کالوکیشن های اون کلمه رو هم بنویسید. حالا نوبت میرسه به مثال. بچه‌ها یک یا چند جمله که اون کلمه توش به کار رفته به شما کمک میکنه که کلمه رو توی کانتکست یاد بگیرید و بهتون یاد میده که چطور خودتون بتونید از اون کلمه استفاده بکنید. پس حتما چند تا مثال با اون کلمه توی دفترتون بنویسید. حالا نوبت خودتونه که از این کلمه استفاده بکنید و چند تا جمله بنویسید. جمله‌ای که برای خودتون معنی کلمه رو ملموس‌تر میکنه. در نهایت هم میتونید ترجمه یا معنی فارسی کلمه رو زیرش خیلی ریز بنویسید. دلیل اینکه میگم خیلی ریز به خاطر اینه که هر کلمه توی انگلیسی میتونه معنی‌های خیلی زیادی داشته باشه و وقتی که شما معنی رو مینویسید به فارسی این باعث میشه که ذهنتون هنوز این تمایل رو داشته باشه که به فارسی فکر بکنه، در صورتی که ما توی یادگیری زبان میخوایم حداکثر تلاشمون رو بکنیم که حتی فکر کردنمون هم انگلیسی بشه. پس به خاطر همین مهمه که معنی کلمه رو به انگلیسی بنویسید، مثال بنویسید و تا جایی که میتونید از فکر کردن به فارسی و نوشتن ترجمه فارسی خودداری بکنید. خب بریم سراغ درس 1. این 20 کلمه‌ای که اینجا می‌بینید کلماتی هستن که ما قراره توی این درس بهشون بپردازیم. من اول یک بار از روی کلمات میخونم، چک کنید ببینید کدوم یک از این کلمات رو بلدید و کدوم کلمه رو قراره توی این درس یاد بگیرید. شروع کنیم. So, number 1, reputable. Number 2, vocational. Number 3, unparalleled. Number 4, expansion. Number 5, handful. Number 6, rival. Number 7, supersede. Number 8, opulent. Number 9, exploit. Number 10, vigorous. Number 11, notable. 12, isolation. 13, appeal.
14, correspond. 15, primitive. 16, thrive. 17, flee. 18, distinguished. 19, deposit. And 20, restoration. So let's get started. Our first word is reputable. This is an adjective and it means respected for being honest or for doing good work. And there are two synonyms for this word here. The first one is reliable, and the second one is respected. این کلمه به معنی خوشنام، مشهور یا قابل اطمینان هستش. همونطور که گفتیم reputable is an adjective and then we have the noun form and adverb form here for you. So the noun form is reputation, and the adverb is reputedly, which means according to what people say or believe, supposedly, از نظر عموم مردم. و reputation هم که اسم این کلمه هستش به معنی شهرت. The first example is here. Nike is one of the most recognized and reputable brands in the world. میگه که چی؟ میگه نایکی یکی از شناخته شده ترین و قابل اطمینان ترین برندها توی دنیاست. Recognized یعنی شناخته شده. حالا یه نکته که میخوام بهتون بگم اینه که سعی کنید از مثال ها استفاده بکنید و خودتون با این کلمه جمله جدید بسازید. خب مثال ها میتونه جای خوبی برای شروع باشه. اینجا رو ببینید، ما نایکی داریم و برند. میخوایم جای نایکی و برند دو تا چیز دیگه بذاریم. مثالی که من براتون میخوام بزنم در مورد دیجی کالا هستش. دیجی کالا is one of the most recognized and reputable e-commerce companies in my country. اینجا رو ببینید من از چی استفاده کردم؟ One of the most recognized and reputable به اضافه اسم جمع. اینو حواستون بهش باشه. ما وقتی از one of استفاده میکنیم و بعدش اسم میاریم باید حتما اسممون شکل جمع باشه. بریم سراغ مثال دوم. The government asks people to book their flights with reputable airline companies to avoid cancellations and difficulties. برای جلوگیری از لغو شدن و مشکلات دیگه دولت از مردم خواست پروازهاشون رو با شرکت‌های هواپیمایی قابل اطمینان، معتبر، شناخته شده رزرو بکنن. اینجا با دو تا کلمه دیگه داریم، دو تا فعل در واقع. یک book که به معنی رزرو کردن هستش، book flight، book هتل، book restaurant table، book room و دومین فعلی که داریم avoid هستش که به معنی جلوگیری کردن از یک اتفاق یا یک چیزی هستش. Alright, let's move on to the second word. Vocational. As you can see, this word is also an adjective. We use this adjective to describe some kind of educational course or a qualification. And it means providing knowledge and skills that prepare you for a particular job. از این کلمه برای توصیف مدرک یا دوره‌های آموزشی استفاده می‌کنیم که مهارت‌های مرتبط به یک حرفه رو آموزش میدن. که حالا اینجا اگر بخوایم یک ترجمه برای این کلمه داشته باشیم میشه حرفه‌ای. چند تا کالوکیشن ببینیم ما این کلمه. Vocational education، آموزش حرفه‌ای. Vocational training، vocational qualifications and vocational skills، مهارت‌های حرفه‌ای. Let's take a look at the word family. The noun form is vocation، به معنی حرفه یا پیشه. All pupils in the school have access to some form of vocational training. تمامی دانش آموزا توی این مدرسه به نوعی آموزش حرفه‌ای دسترسی دارن. Have access to something یعنی به چیزی دسترسی داشتن. Have access to information. Have access to library. Have access to the internet. هم یه کالوکیشن خیلی خوب هستش که شما میتونید هم توی رایتینگتون هم توی اسپیکینگتون ازش استفاده بکنید. So let's move on to the second example. The Swedes regard vocational training as part of a youngster's education. People with inadequate vocational training find it difficult to re-enter the workforce.
برگشتن به بازار کار برای افرادی که آموزش حرفه‌ای ناکافی دارن بسیار سخته. inadequate یعنی چی؟ یعنی ناکافی و متضادش هم که میشه adequate یعنی کافی. سومین کلمه‌ای که داریم باز هم یک صفت هستش unparalleled. Unparalleled. It means having no equal or better or greater than any other. یعنی بیمانند، بی‌نظیر، بی همتا. So we have 3 synonyms here for this adjective. The first one is matchless. Matchless. The second one is peerless. Peerless. And the last one is unequaled. Unequaled. All right, let's take a look at examples. The first one is Germany's unparalleled prosperity is based on wise investments. اول کلمه prosperity رو بهتون بگم. prosperity حالا اینو توی درسای بعد هم داریم ولی اینجا یاد بگیرید خیلی هم خوب میشه و بعداً براتون مرور میشه. prosperity یعنی رونق، موفقیت، شکوفایی. So the next example is these days we have access to an unparalleled amount of information. یه بار دیگه have access to something. این روزها ما به میزان بی‌نظیری از اطلاعات دسترسی داریم. The next word is a noun. Expansion. Expansion, which means the increase of something in size, in number, or in importance. پس این کلمه، این اسم به معنی توسعه و گسترش هستش. There are 3 synonyms: growth, augmentation, and extension. As we said before, expansion is a noun. بچه دقت بکنید کلماتی که به پسوند SION یا TION ختم میشن نقش اسم دارن. پس این میتونه خیلی بهتون کمک بکنه که نقش کلماتی که به این پسوندها ختم میشن رو بهتر تشخیص بدید. Expansion. The verb form is expand. توسعه دادن، گسترش دادن. And the adverb is expandable. Expandable. قابل توسعه. قابل گسترش. We can use different kinds of adjectives with this word. So here are 3 of them. Enormous expansion, توسعه خیلی عظیم، خیلی بزرگ. Massive expansion, توسعه گسترده. And rapid expansion, توسعه سریع، گسترش سریع یک چیزی. How about verb collocations? We have 4 verb collocations here for you. The first one is expansion takes place or expansion occurs. توسعه صورت گرفتن یا توسعه اتفاق افتادن. فکر نمی کنم اینو توی فارسی بگیم. And halt or prevent expansion. جلوگیری کردن یا مانع شدن از یک توسعه یا یک گسترش چیزی. The rapid expansion of cities can cause social and economic problems. توسعه سریع شهرها میتونه باعث مشکلات اقتصادی و اجتماعی بشه. The rapid expansion of something. There are plans for a massive expansion of the oil and gas industries. برنامه‌هایی برای توسعه گسترده منابع صنایع نفت و گاز وجود داره. The biggest expansion occurred or took place in the volume of small startup companies. بزرگترین توسعه در حجم شرکت‌های کوچیک استارتاپی صورت گرفت. Handful یعنی یک مشت، یه مشت از یه چیزی. حالا مثالاشو ببینیم. He picked up a handful of stones and started throwing them at us. یه مشت سنگ برداشت و شروع کرد به پرتاب اونا به سمت ما. Throw something at someone. پرت کردن یه چیزی به سمت یه کسی میشه throw something at someone. حرف اضافهش at هست. اینو بهش دقت بکنید. So he picked up a handful of stones. A handful of stones. Here's an expression, a handful of something, which has a totally different meaning. A very small number of people or things. Alex invited all her friends to her party, but only a handful of them turned up. Alex تمام دوستاشو به مهمونیش دعوت کرد اما فقط تعداد کمی از اونها به مهمونی رفتن. Turn up. Turn up. بچه‌ها turn up
یک phrasal verb هستش and it means to arrive or appear somewhere. یعنی که جایی رفتن، رسیدن. You can say, I know a handful of famous people. All right, let's take a look at the next word. Rival. This word is both a noun and a verb. But first, we're going to take a look at the verb form, which means to be as good or important as someone or something else. بریم سراغ مثال ها. The college's facilities rival those of Harvard and Yale. امکانات دانشگاه, the college's facilities, با امکانات هاروارد و ییل برابری میکنن. No computer can rival a human brain in complexity. هیچ کامپیوتری نمیتونه از نظر پیچیدگی با مغز انسان برابری بکنه. When used as a noun, rival refers to a person, a group, or an organization that you compete with in a sport, business, fight, etc. So you compete with them. باهاشون رقابت میکنید. So this word means رقیب, حریف. Look at the synonym. It's competitor, competitor. And there are some collocations here for you. Main rival, رقیب اصلی یا حریف اصلی. Old or long-standing rival, یعنی حریف یا رقیب قدیمی. And we can also talk about a rival company or a rival firm, شرکت رقیب. They're long-standing political rivals. اونها رقیب‌های سیاسی خیلی قدیمی هستن. We may have to merge with a rival company to stay in business. برای اینکه بتونیم بیزنسمون رو ادامه بدیم شاید مجبور بشیم با شرکت رقیب ادغام بشیم. merge. این کلمه هم یک فعل هستش به معنی ادغام شدن. Our next word is also a verb. supersede. supersede. If a process, a system, or a product supersedes another, it replaces it because it is more modern or becomes more popular. جانشین شدن، جایگزین چیز دیگه شدن یا از دور خارج کردن. Printed books will soon be superseded by e-books. یعنی چی؟ سعی کنید اینو ترجمه کنید خودتون. خب به زودی کتاب‌های چاپی جای خودشون رو به کتاب‌های الکترونیکی میدن یا به زودی کتاب‌های الکترونیکی جایگزین کتاب‌های چاپی میشن. And the second example is the older models of car have now been superseded. مدل‌های قدیمی ماشین الان از دور خارج شدن. خب بریم سراغ کلمه بعدی. opulent. opulent. Opulent things or places look grand and expensive. این صفت یعنی مجلل، پر زرق و برق. So we have two synonyms here, luxurious, luxurious, and deluxe, deluxe. He has an opulent office on the main street in London's West End. یه دفتر کار خیلی مجلل داره. حالا آدرسش رو نیازی نیست ترجمه کنیم. We can use opulent to talk about people who are very wealthy and spend a lot of money. He lives an opulent lifestyle that included sports cars, private jets, and enormous homes. Live an opulent lifestyle. یعنی یه سبک زندگی مرفه داشتن. حالا ببینید ما به جای opulent میتونیم از صفتهای دیگه هم استفاده کنیم. Live a healthy lifestyle. یعنی یک سبک زندگی سالم داشتن. Live a busy lifestyle. یک سبک زندگی شلوغ داشتن. Opulent, which is an adjective, and opulence, the noun form is opulence, which means رفاه, ثروت. Our next word is a verb which has two different meanings. One meaning has a more positive connotation and the other one has a negative connotation. این کلمه دو تا معنی داره. یکیش به معنای مثبت به کار میره و یکیش به معنای منفی. دفینیشن اولی که اینجا داریم از این کلمه اون دفینیشن منفی این کلمه هستش. To treat someone unfairly by asking them to do things for you but giving them very little in return. To treat someone unfairly یعنی با یکی ناعادلانه رفتار کردن، یعنی بهره کشی کردن، سوء استفاده کردن یا
استثمار کردن. سینونیمی که اینجا برای این کلمه داریم abuse هستش. abuse که دقیقا همین معنی رو میده، یعنی سوء استفاده کردن از کسی. The second meaning of this verb is to use something fully and effectively، یعنی بهره برداری کردن. And there are two adverbs that we can use with this verb: fully exploit something or properly exploit something. به طور کامل بهره برداری کنیم یا به طور درست بهره برداری بکنیم از چیزی. The new TV companies are fully exploiting the potential of satellite transmission. شرکت‌های جدید تلویزیونی به طور کامل از قابلیت‌های مخابره ماهواره‌ای بهره برداری می‌کنند. The firm has been successful in exploiting new technology properly. شرکت در بهره برداری کامل از تکنولوژی جدید موفق بوده. حالا ببینیم هم خانواده‌های این کلمه چی هستن. گفتیم که خود کلمه exploit نقش فعل داره و اینجا صفت و اسمش رو میتونیم ببینیم: exploitable و exploiter. بریم سراغ کلمه بعدیمون vigorous. This is also an adjective which means using a lot of energy and strength or determination. قوی، شدید، سخت، پرتوان. میتونیم این ترجمه ها رو برای این کلمه داشته باشیم. Look at the synonyms: robust and healthy. Your dog needs at least 20 minutes of vigorous exercise every day. سگت هر روز به حداقل 20 دقیقه تمرین سخت نیاز داره. Vigorous exercise یکی از کالوکیشن های این کلمه است. مثلا میتونی بگی I hate vigorous exercise یا I do vigorous exercise to keep in shape. There has been vigorous opposition to the proposals for a new road. مخالفت‌های شدید برای ساخت جاده جدید وجود داره. Vigorous opposition یعنی مخالفت. 11مین کلمه‌ای که اینجا داریم کلمه notable هستش که نقش صفت داره به معنی interesting, excellent or unusual enough to be mentioned or noticed. یعنی قابل توجه، جالب توجه، یه چیز خیلی برجسته. There are two synonyms here: remarkable and outstanding. And here are two collocations: notable feature of something or a notable example. Okay? A notable feature of the church is its unusual bell tower. ویژگی برجسته کلیسا برج ناقوس غیر معمولیشه. The next sentence is getting both sides to agree was a notable achievement. A notable achievement. bازم ببینید یک کالوکیشن دیگه داریم اینجا. یک دستاورد قابل توجه، یک دستاورد برجسته. راضی کردن هر دو طرف یک دستاورد قابل توجه بود. So, do you know anybody who has a notable achievement, or have you ever had a notable achievement? Write a sentence example in your notebook. Our next word is isolation. Isolation. It's a noun when one group, person or thing is separate from others. یعنی انزوا، جداسازی، دور افتادگی. And there are two synonyms: separation and segregation. چند تا کالوکیشن هم با این کلمه ببینیم. Political isolation, international isolation، جداسازی یا انزوای سیاسی، انزوای بین المللی. Experience isolation or suffer from isolation، یعنی انزوا رو تجربه کردن یا رنج بردن از یک انزوا. Suffer from something یعنی از یک چیزی رنج بردن. بریم این کلمه و کالوکیشن هاشو توی جمله ببینیم. Isolation was necessary to prevent the disease from spreading. جداسازی برای جلوگیری از انتشار بیماری، برای جلوگیری از گسترش بیماری ضروری بود. Prevent something یعنی جلوگیری کردن از یه چیزی، ممانعت کردن از یه چیزی. And the disease یعنی بیماری. Many immigrants experience social isolation. Social isolation یعنی انزوای اجتماعی. خیلی از مهاجرها انزوای اجتماعی رو تجربه میکنن. یه مثال دیگه هم ببینیم. Because of its geographical isolation, the area developed its own unique culture. به دلیل انزوای جغرافیاییش این منطقه فرهنگ خاص خودش رو داشت. کلمه isolation اسم هست. بهتون گفتم اون کلماتی که پسمند TION یا SION دارن نقش اسم دارن. Isolation.
و بعد صفتش رو میتونیم ببینیم isolated و وربش که کلمه isolate هستش. appeal. This word is a noun and it means an urgent request for something important. کلمه appeal یعنی درخواست. And we use it with the preposition for. Appeal for something. چند تا کالوکیشن اینجا داریم. 2 تا صفت و 2 تا فعل. A desperate appeal or an urgent appeal. یعنی یک درخواست مذبوحانه، ناامیدانه یا یک درخواست ضروری، فوری. 2 تا از فعل هایی که میتونیم باهاش به کار ببریم، یه فعل issue هستش، issue an appeal، و فعل make an appeal، یعنی درخواست صادر کردن، درخواست دادن برای یه چیزی. بریم این کالوکیشن ها رو توی جمله ببینیم چطوری استفاده شدن. After the disaster, charitable organizations issued urgent appeals for donations to help the injured and homeless. خب بعد از فاجعه سازمان‌های خیریه charitable organizations درخواست‌های فوری برای کمک به زخمی‌ها و آوارگان صادر کردن. به کلمه donation دقت بکنید، یعنی اهدا یا کمک، و فعلش هم میشه donate یعنی اهدا کردن، کمک کردن. correspond. This word is a verb. If 2 things or 2 ideas correspond, the parts or information in one relate to the parts or information in the other. یعنی مطابق بودن. The 2 halves of the document didn't correspond. 2 نیمه سند با هم مطابقت نداشتن. His story of what happened that night didn't correspond with the witness's version. کلمه بعدیمون کلمه primitive هستش که یک صفته. definitionش رو براتون میخونم. Relating to human society at a very early stage of development with people living in a simple way without machines or a writing system. یعنی اولیه. سینونیم هایی که برای این کلمه براتون اینجا گذاشتیم 2 تا هستن، یکیش ancient و اون یکی prehistoric، و 2 تا هم متضاد براتون اینجا گذاشتیم advanced and modern. 12,000 years ago, our ancestors were primitive people living in caves. 12,000 سال قبل نیاکان ما، ancestor میشه نیاکان، اجداد. Our ancestors، نیاکان ما انسان‌های اولیه‌ای بودن که کجا زندگی می‌کردن؟ توی غار. و اما کلمه 16 هم که یک فعل خیلی کاربردی هستش thrive. To become very successful or very strong and healthy. یعنی پیشرفت کردن، موفق شدن، رونق یافتن. 3 تا مترادف براتون اینجا گذاشتیم. flourish, burgeon and prosper. کلمه prosperity رو یادتون میاد توی یکی از مثال‌ها داشتیم، در مورد رونق و شکوفایی آلمان صحبت کردیم. این فعلش هستش prosper، یعنی رونق پیدا کردن، رشد کردن، پیشرفت کردن، همون معنی thrive رو میده. His business thrived in the years before the war. کسب و کارش توی سالهای قبل از جنگ رونق گرفت. Industries such as water, telecoms and insurance have been thriving. صنایعی چون آب، مخابرات و بیمه در حال رشد و شکوفایی هستن. کلمه بعدیمون یک فعل هستش flee. To leave somewhere very quickly in order to escape from danger. فرار کردن. 2 تا هم مترادف داریم براش. escape که توی دفینیشنش هم میتونید اینو ببینید. escape, flee و abscond که این خیلی کلمه فرمالی هستش. بریم کالوکیشن هاش هم ببینیم. flee abroad، فرار به خارج از کشور. flee in panic، فرار با ترس و دلهره. be forced to flee، وادار یا مجبور به فرار شدن. War and famine have forced people in the region to flee abroad. جنگ و قحطی مردم منطقه رو وادار به فرار به خارج از کشور کرده. 2 تا از اون کالوکیشن هایی که گفتم رو استفاده کردیم. یکیش flee abroad هستش و یکیش forced someone to flee یا be forced to flee. کلمه بعدیمون یک صفت هستش distinguished.
distinguished. It is used to describe a respected and admired person or their work. این صفت یعنی برجسته، ممتاز، مشهور. دو تا مترادف براش داریم اینجا، eminent و renowned. این دو تا کلمه رو ما باز هم خواهیم دید توی درس‌های بعدی، کلمه eminent و renowned رو. این سه تا رو حتما با هم دیگه یاد بگیرید که با هم لینک بشه توی ذهنتون و هر وقت خواستین استفاده بکنین برای پرافریزینگ خیلی به دردتون میخوره. بریم ببینیم چطوری توی جمله به کار رفته. Bill had a long and distinguished career as a diplomat. بیل یک شغل طولانی و برجسته به عنوان دیپلمات داشت. خیلی ترجمه فارسیش عجیب غریب میشه، شغل برجسته و طولانی. Okay. And the second one is Van Gogh is a distinguished painter. Van Gogh یک نقاش بسیار برجسته و مشهور هستش. Who is my all-time favorite painter, by the way. We have two other words left in this lesson. Let's take a look. Deposit is a sum of money which you pay when you start renting something. The money is returned to you if you don't damage what you have rented. ودیعه یا پول پیش. When we moved in, we paid a deposit of $1,000 to the landlord in case we broke any of his things. We can also use deposit as a noun to talk about an amount of money that you pay as the first part of the total payment for something. Pay on it. دو تا فعل میتونیم با این اسم استفاده بکنیم. یکیش leave a deposit هست و یکیش put down a deposit. بریم اینا رو یه جمله ببینیم. The shop assistant says if I leave 10 pounds as a deposit, they'll keep the dress for me. و اما ببینیم وقتی که به عنوان فعل استفاده میشه چه معنی میده. To put money in a bank یعنی پول به حساب واریز کردن. اپوزیتش میشه withdraw money from your bank account. یعنی که پول از حسابت برداری. Withdraw money. I deposited $1,000 in my savings account last week. هفته قبل $500 به حساب پس اندازم واریز کردم. کلمه آخرمون یک اسم هستش. Restoration. When you repair something such as an old building or a piece of furniture so that it looks the same as when it was first built or made. بازسازی، مرمت. سینونیم هایی که اینجا براش داریم چیا هستن؟ Repair, mending, refurbishment. بچه ها یه نکته بگم، این پسوند meant این هم یکی از پسوندهای اسمسازی هستش که شما اگر در انتهای یک کلمه ببینید به عنوان پسوند استفاده شده میتونید متوجه بشید که اون کلمه نقش اسم داره. بریم مثالش هم ببینیم و درس یک رو تمام بکنیم. The first task following the disaster was the restoration of clean water supplies. اولین کار بعد از فاجعه disaster بازسازی و ترمیم منابع آب تمیز یا آب پاکیزه بود. فعلش میشه restore یعنی مرمت کردن، بازسازی کردن. خب اینم از درس اولمون. اگر این درس براتون مفید بوده ممنون میشم اون رو با دوستاتون هم به اشتراک بذارید، کانال ما رو سابسکرایب بکنید و زنگوله بغلش رو هم بزنید که هر وقت ما ویدیو یا درس جدیدی منتشر میکنیم شما اولین نفری باشین که براتون نوتیفیکیشن میاد. از حمایت‌های همیشگیتون ممنونم که به من انرژی و انگیزه میده. تا درس بعدی، خداحافظ.